یه میلنگ کمپرسور 5H 40 تن داریم، یه اویل پمپ در عقب کمپرسور 40 تن. حالا ما بوشش رو جا زدیم، بوش سمت اویل پمپ رو جا زدیم. میخوایم ببینیم آیا میزان لقی ما مناسب هست یا نه. لقی بوش به میلنگ، اگر این لقی زیاد باشه افت فشار روغن میده، روغن از اینجا فرار میکنه میریزه توی کارتر، دیگه روغن به شاتون ها نمیرسه. شاتون های انتهایی، شاتون های ابتدایی یه مقدار روغنکاری میشه، اما انتهایی خوب روغنکاری نمیشه. پس باید این میزان رو چک بکنیم. دو روش وجود داره. روش اول روش تعمیرکاراست، همونطور که همکارم نشون میده. روش تعمیرکارا به چه صورتیه؟ میان اویل پمپ رو چپ و راست میکنن، با اویل پمپ بازی میکنن، ببینن آیا زیر دستشون تلق و تلق صدا میده. اینجوری تجربی میتونن بفهمن که آیا لقیمون مناسب هست یا نه. خب یه روش دیگه هم وجود داره که روش اصولی تره. حالا اویل پمپ رو در میاریم، خب توی روش دوم که اصولی تره، میایم با میکرومتر اول اندازه میگیریم سایز شفت رو. همونطوری که میبینی یه ذره باید بازیش بدین تا دقیقا مطمئن بشید که سایزتون درست هست، حداقل سایز. قفل کن میکرومتر رو زدیم. ابزار بعدی داخل سنجه، دیل گیج هستش. دیل گیج رو باید به این صورتی که میبینی بین دو تا بازوی میکرومتر نصب بکنیم و میزان لقی رو ببینیم. اینجوری ما میتونیم اختلاف رو پیدا بکنیم. خب ما صفر کردیم ساعت دیل گیجمون رو. الان میخوایم بر روی بوش چکش کنیم. میبینی به چه صورتی باید بازی بدی تا عدد درستتون در بیاد. خب ببینید الان خلاصی ما یه چیزی هلوش 18 تاست. خب 18 صدم زیاد هستش برای نوتبوک. بعضی وقتا خطا پیش میادش توی میلنگ تراشی، سایز کردن ها. مهم این هستش که بعد از این که شما حتی بوش رو نصب کردین مجدد چک بکنین سایز رو. پس بنابراین این بوش مناسب نیست برای این میلنگ. بوش رو تمام قسمتاش رو چک کردیم، دور تا دورش اوکی هستش. همه قسمت ها 18 تا داره به ما میده که زیاد هست، پس این بوش مناسب نیست.